امروز بله برونمه. من فقط 1 ساعت وقت دارم که آماده بشم. بیاین با هم حاضر شیم. اول از کرم پودرم شروع میکنم. فکر کنم زیاد زدم. با گرمای دستم پخشش میکنم. بعد با بیوتی بلندر نم دارم بلندش میکنم. بچه ها خیلی زیاد زدم ولی اشکال نداره، درستش میکنم. از کانتور فلورمان با براشم بر میدارم و یه مقدار صورتمو کانتور میکنم. از کانسیلرم به اینجا و اینجا و یه خورده اینجا میزنم. به کانسیلرم زمان میدم که یکم خودشو بگیره. الان میخوام با این رژگونه استیکی شیگلم یه مقدار به گونه هام بزنم. یه همچین نتیجه تر و تمیزی میگیرید. بعدش میام با پودر فیکس صورتمو خشک میکنم. فقط نمیخوام پودر فیکسم رو صورتم بماسه چون که عکاسی داریم، برای همین کامل موادش رو پشت دستم میگیرم تا مواد به خوردش بره. بعد آروم آروم میزنم به زیر چشمم. اینطوری خیلی میکاپ تر و تمیزتر میشه. بریم سراغ سایه. میخوام میکاپم نود باشه، پس از یه سایه قهوه‌ای استفاده میکنم. میخوام میکاپم هم نود باشه، همین که زیاد نباشه. از یه رنگ دیگه کانتورم استفاده میکنم. ببین کی اینجاست. سلام. ریمل به مقدار کافی. خط لب و رش. خط لبم این خط لب المکه. یه کوچولو به توی لبم فیدش میکنم. حالا یه کوچولو پودر فیکس میزنم به رژم. اسپری فیکس. تا این خوش بشه برم اکسسوریامو بندازم. اسفند، انگشت، گوشوارهای نازم، ساعت. شما فقط کلاه منو ببینین. آیا این آرایش به این کلاه نیومد؟ حالا شما به هم بگید میکاپم چطور شد؟ تو پارت بعدی ادامه بله برون و لباسم و عکاسی هم بهتون نشون میدم. ماچ بهتون.